به نام خدا، من علیرضا اسکندری هستم. همونطوری که گفتن 18 سالمه و دانش آموز سال 4 دبیرستانم. خیلی خوشحالم از اینکه امروز اینجا و میخوام برای شما در مورد این موضوع صحبت کنم که تو زندگی چجوری میتونین به علاقه هاتون برسین و به اونا فکر کنین. خب طبق رسم همه کسایی که اینجا سخنرانی کردن، من هم با یه مقدمه از زندگی خودم شروع میکنم و بحثو جلو میبریم. من در دوران کودکی وقتی حدوداً 4-5 سال داشتم، علاقه زیادی به خراب کردن وسایل بقیه منزل داشتم. و این علاقه تا حدی زیاد بود که من هر جای مهمونی می‌رفتم از ترس من تمام وسایل بقیه منزل رو جمع می‌کردم. یکم بزرگتر که شدم، حدود 13 سالم که شد، با انیمیشن و گرافیک کامپیوتری آشنا شدم و تو این زمینه خیلی فعالیت کردم. پس از اون تو دوران دبیرستان که دوران حال حاضرم هم هست، من با برنامه‌نویسی آشنا شدم و برنامه‌نویسی خیلی زود به بزرگترین علاقه من توی زندگی تبدیل شد. دلیل این علاقه خیلی زیاد رو نمیدونستم تا اینکه یه جمله از آقای استیو جابز باعث شد من بفهمم که برنامه‌نویسی چقدر با زندگی من مخلوط شده. هر کسی باید برنامه‌نویسی کامپیوتر رو بلد باشه، به خاطر اینکه این کار بهش یاد میده چجوری در مورد مشکلات مختلف زندگی فکر کنه. این جمله الهام بخش من بود تا بتونم مشکلات اطراف خودم رو شناسایی کنم و اونا رو رفع کنم، تا حدی اونا رو رفع کنم اینطوری بگم بهتره. از اینجا به بعد بس میخوام در مورد دو تا از این مشکلاتی که من پیدا کردم و برای اونا نرم افزار ساختم صحبت کنم. نرم افزار اول، نرم افزار آواسنج. هدف نرم افزار آواسنج آموزش تعاملی موسیقی به صورت کم هزینه و آسان. انگیزه ساخت این نرم افزار اونجایی به وجود اومد که من روی پردازش سیگنال گفتار کار میکردم و یکی از دوستان به اسم محمد حسین ساز ایرانی میزد. ما با هم دیگه تصمیم گرفتیم که روی پردازش سیگنال موسیقی کار کنیم. خب ما تحقیقات گسترده‌ای رو توی جامعه انجام دادیم و دیدیم که هنرجویان خیلی زیادی هستن که علاقه زیادی به موسیقی دارن، اما مشکلاتی پیش پای اونا هست که نمیذاره اونا به این هدفشون برسن توی زندگی. ما سعی کردیم این مشکلات رو اولا شناسایی کنیم و اونا رو طبقه بندی کنیم و در نهایت برای اونا توی نرم افزار راه حل پیدا کنیم. مهمترین مشکلاتی که ما پیدا کردیم توی سه دسته طبقه بندی شدن. دسته اول هزینه بسیار زیاد کلاس‌های موسیقی در کنار مشکلات اونا مثل تعدد افراد، سر و صدا، محدودیت‌های زمانی و مکانی و غیره و ذلک که با استفاده صحیح از نرم افزار این مشکلات تا حد خیلی زیادی کاهش پیدا می‌کنه. مشکل دوم و سوم یه جورایی به هم تنیده هستن. همه ما دوست داریم وقتی یه حرفه جدیدی رو شروع به یادگیری می‌کنیم مثل موسیقی، خودمون رو با اساتید و خبره‌های اون کار آموزش بدیم. و طبیعتاً دسترسی به اساتید هر کار تقریبا غیر ممکنیه. خب چاره چیه؟ ما مجبوریم بریم به سری کلاس‌ها یا همون آموزشگاه‌های موسیقی و خودمون رو با مربیان موسیقی آموزش بدیم که تجربه‌های کمتر از اساتید موسیقی دارن و ممکنه ملاک ارزیابی درستی نداشته باشن. خب حالا مشکل دوتا شد. یکی اینکه به استادا دسترسی نداریم و دوم اینکه ممکنه روند آموزشی ما روند صحیحی نباشه. خب حالا اینجا سوال پیش میاد که آواسنج چه کمکی میتونه به ما بکنه برای این کار؟ جواب این سوال اینه که ما توی آواسنج سعی کردیم یه دیتابیس بزرگ از آثار اساتید برجسته موسیقی جمع‌آوری کنیم و تمامی مراحل پردازشی نرم افزار بر مبنای این دیتابیس انجام میشه. در نتیجه شما به گونه یه استاد مجازی رو در اختیار دارین. علاوه بر این، چون تمامی مراحل پردازش با کامپیوتر انجام میشه و توی اون از روش‌های هوش مصنوعی استفاده شده، ملاک ارزیابی نرم افزار برخلاف ملاک ارزیابی انسان، ملاک ارزیابی کاملا ثابت و یکسانی و پایدار. شاید تا الان این سوال براتون پیش اومده باشه که چرا ما اسم آواسنج انتخاب کردیم. اسم آواسنج اینجا انتخاب شد که بهتر اینطوری بگم که اسم آواسنج یه بخشی توی نرم افزار انتخاب شد به اسم بخش نود سنجی که به نوعی مغز متفکر نرم افزار آواسنج حساب میشه. قبل از اینکه در مورد این بخش توضیح بدم، دوستم محمد حسین یه قطعه خیلی کوتاه، یعنی حدوداً 10 نوت برای ما میزنه و اینو به نرم افزار وارد میکنه. حالا بخواهیم با همدیگه چک کنیم که محمد حسین توی این روند چجوری با نرم افزار خودش رو آموزش میده. خب اول از همه محمد حسین اون 10 نوت رو میتونسته ببینه و اونا رو خودش رو با اون نوتا تمرین بده هر چقدر که دوست داره. اما بعد از اینکه ضبط صدا رو شروع کرد، نرم افزار همزمان شروع میکنه به پردازش سیگنال موسیقی که محمد حسین تولید میکنه و همزمان با محمد حسین تک تک نوت‌هاشو با تک تک نوت‌های استادای موسیقی مقایسه میکنه و همون لحظه به محمد حسین میگه که این نوتو با چه درصدی زدی، یعنی مثلا نوتو خوب زدی، بد زدی و خیلی این فاجعه زدی و اینا رو با رنگ بندی سبز و زرد و قرمز به محرسه نشون میده و خیلی محرسه سریع میتونه روند آموزشش رو جلو ببره.
این بخش دو تا قابلیت داره که میخوام در مورد اونا توضیح بدم. قابلیت اول اینه که شما فرض کنین قطعه ده نوت نباشه، خیلی بیشتر باشه و تو اون از نوتای حرفه‌ای تری استفاده شده باشه. حالا استادای موسیقی هم کم میارن، نمیتونن بگن دقیقاً شما کجا چه نوتی رو به جای چه نوتی زدی، ولی نرم افزار میتونه این کارو انجام بده. و قابلیت دوم اینه که ما با این بخش دستاورد دیگه‌ای داشتیم و اون اینه که ما میتونیم به معلولین ناشنوا موسیقی رو یاد بدیم. معلولین ناشنوا درسته که صدای اطراف خودشون رو نمیشنون، ولی میتونن با دیدن موسیقی رو یاد بگیرن. خیلی جالبه بدونید که بتهوون در دوران اوجش ناشنوا بوده. بعد از اینکه این روند طی شد، محارسه میتونه نمره‌اش رو از نرم افزار دریافت کنه. مثلا اینجا محارسه نمره 52 رو دریافت کرده. و میتونه با تمرین بیشتر خودش رو به استاد نزدیک‌تر کنه. یعنی در اصل نمره‌اش رو توی نرم افزار بالاتر ببره. نکته کوچیکی که در مورد آواسنج مونده تا بگم اینه که من خیلی خوشبینم که این نرم افزار بتونه به زودی روند آموزش موسیقی رو تو ایران متحول کنه. خب نرم افزار دومی که میخوام براتون توضیح بدم نرم افزار دست نوشته. انگیزه ساخت این نرم افزار از اونجایی به وجود اومد که من سرعت تایپ کردنم از سرعت نوشتنم بیشتر بود و خیلی دوست داشتم که تکالیف مدرسه‌مو به جای اینکه بنویسم تایپ کنم. هرچند که الان سال 4 و این فرصت دیگه از من گرفته شده، ولی امیدوارم که واسه بقیه مفید باشه. حتما همه شما دوست دارین، یعنی این فکر به ذهنتون رسیده که یه متنی که تو کامپیوترتون دارین با دستخط خودتون بازنویسی کنین. یعنی در اصل یه فونتی توی کامپیوترتون داشته باشین به اسم فونت دستخط شما. و همه ما می‌دونیم که همچین فونتی وجود نداره. و اگه وجود داشته باشه مثل بقیه فونت‌ها تمامی حروف اون در کنار هم ثابت و یکسان هستن. خب دقیقاً همین مشکل انگیزه ساخت این نرم افزار توسط من و یکی از دوستان به اسم قاسم بود. ما سعی کردیم مشکل رو حل کنیم. در مورد این نرم افزار می‌خوام با خود نرم افزار توضیح بدم و با اسلایدهاش. خب تو مرحله اول نرم افزار از شما یه نمونه دستخط می‌خواد. یعنی شما مجبورین که یه نمونه به نرم افزار دستخط بدین تا دستخط شما شناسایی بشه. پس از اینکه این دستخط به نرم افزار وارد شد، نرم افزار شروع می‌کنه پردازش تصویر. و بعد از شناسایی خطوط، کلمات و سپس حروف، شروع به نمونه برداری کردن از اون‌ها می‌کنه. و تمامی این نمونه‌ها رو توی بانک اطلاعاتی به اسم بانک اطلاعاتی دستخط شما ذخیره‌سازی می‌کنه. خب تقریبا دیگه نرم افزار با شما کاری نداره تا اینکه شما بخواید از اون استفاده کنید. شما وارد نرم افزار میشین، دستخط خودتون رو انتخاب میکنین، متنی که دوست دارین رو تایپ میکنین طبق معمول همیشه و با دکمه تبدیل کن اون متن به دستخط شما تبدیل میشه. شاید تو نگاه اول خیلی تقریبا غیر ممکن و پیچیده به نظر بیاد، ولی نحوه کار نرم افزار خیلی ساده است. نرم افزار برای تک تک حروفی که شما نوشتین به صورت رندوم یکی از حروفی که قبلا با دستخط خودتون به نرم افزار وارد کردین رو انتخاب میکنه و تمامی این حروف رو در کنار همدیگه قرار میده. در نتیجه شما یه متنی رو در نهایت میبینیم که خیلی شبیه دستخط شماست. دلیل اونم اینه که هیچ دو حرف کنار همدیگه اون شبیه همدیگه نیستن. دقیقاً همونطوری که همه ما هیچ دو حرفی رو کنار همدیگه شبیه همدیگه نمی‌نویسیم. من خودم به شخصه عاشق این نرم افزارم و خیلی دوست دارم که این نرم افزار به سرعت پیشرفت کنه. تو این فرصت باقی مونده در رابطه با این عکس و صحبت‌های آقای ملایری که قبل از من بودن میخوام یه نکته خیلی مهمی رو بگم. من اینجا نیومده بودم که بگم که این نرم افزارها چگونه ساخته شدن. من اومده بودم که بگم چرا من این نرم افزارها رو ساختم. این نرم افزارها مثل بقیه نرم افزارهای تو دنیا میرن توی لیستی قرار میگیرن و یه سری از مردم از اون استفاده میکنن و یه سری از مشکلات حل میشه باشون. اما دلیل اینکه من اینا رو ساختم چیه؟ جواب این سوال اینه که من همیشه فکر میکنم که فرصت من برای زندگی کردن کوتاهه و من وظیفه دارم که یه دنیایی بهتر رو برای خودم و اطرافیانم بسازم و لازمه این کار ایجاد کردن یه تغییر بسیار بزرگه، یعنی تغییر اساسی، همونطوری که روی این نوشتم و همونطوری که آقای ملایری گفتن. من هم جمله آقای استیو جابز انتخاب کردم برای اسلاید آخرم. اونایی که به اندازه کافی دیوونه هستن فکر میکنن که میتونن دنیا رو تغییر بدن و اونا همون کسایی هستن که دقیقاً این کارو انجام میدن. من تو زندگیم فقط دنبال علایقم رفتم، به رویاهام رسیدم و از زندگیم کاملا راضیم و برای شما آرزو میکنم وقتی که شما پاتون این در بیرون میذارین فقط به این فکر کنین که چجوری میتونین دنیای بهتر رو برای خودتون و اطرافیانتون بسازین. خیلی ممنون از شما.